سلام و وقت بخیر. به خبرهای خوب این هفته خوش آمدید. تفاهم نامه ها در 5 بخش میان افغانستان و تاجیکستان به امضا رسید. ارگ میگوید این تفاهم نامه ها در بخش های امنیتی، سیاسی، تجارتی، ترانسپورتی، ترانزیتی، انرژی و فرهنگ میان مقامات دو کشور در حضور داشته رؤسای جمهور افغانستان و تاجیکستان به امضا رسید. این تفاهم نامه ها در حال به امضا میرسد که رئیس جمهور تاجیکستان در حین سفر محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان در نشست قلب آسیا از کشورهای عضو خواست تا با افغانستان کمک‌ها و همکاری‌های بی‌غرض نمایند. مقامات ولایت هرات میگویند که 3 توربین بند سلما در این ولایت فعال شد و 31 میگاوات برق در شبکه برقی این ولایت افزوده شد. بند سلما که از سوی کشور دوست هندوستان ساخته شده از ظرفیت ذخیره 633 میلیون متر مکعب آب و تولید 42 میگاوات برق را دارد. اداره ملی تنظیم آب کشور میگوید این بند 120 کانال دارد که 40 آن ساخته شده و بالای کانال‌های دیگر آن نیز کار جریان دارد که هزاران هکتار زمین این ولایت را آبیاری خواهد کرد. از برق بند سلما در صنعت ولایت هرات نیز کار گرفته می شود و در پارک صنعتی و فابریکات نیز داده شده است. کار ساخت سرک دوم لات اول سرک کندهار سپین بولدک تکمیل شده و در آینده نزدیک به بهره برداری سپرده می شود. وزارت فوایدنامه میگوید این سرک 40 کیلومتر طول به اندازه 320 متر یک پل، 96 پلچک و 3 معبر دارد. مقامات گفتند که ساخت این سرک برای تجاران افغان بسیار مفید تمام می شود. سالانه به ارزش صدها میلیون دلار از راه سپین بولدک تجارت میان افغانستان و پاکستان پیش می رود. کار ساخت بند مچلقوی پکتیا یک بار دیگر آغاز شد. مقامات محلی میگویند کار ساخت این بند 15% پیش رفته است و قرار است به زودی تمام و به بهره برداری سپرده شود. هزینه ساخت این بند 22.9 میلیون دلار است. با فعال شدن این بند هزاران هکتار زمین آبیاری و برق تولید خواهد شد. بر اساس معلومات در حال حاضر کار ساخت 13 بند در سراسر کشور جریان دارد. 295 تن از افسران جوان به شمول 23 بانو پس از یک سال فراگیری تعلیمات تکتیکی و محاربوی در اکادمی ملی سنهارس پوهنتون دفاعی مارشال فهیم در مراسم ویژه نظامی سوگند وفاداری یاد نمودند. وزارت دفاع ملی میگوید این افسران تعهد سپردند که از ارزش‌های ملی و اسلامی کشور پاسداری نموده در هر نوع شرایط و در گوشه گوشه این سرزمین آماده خدمتگزاری میباشند. ریاست شرکت زراعتی وادی ننگرهار میگه در حوضهای آب فارم‌های ماهی این شرکت 300,000 جوجه ماهی تولید شده است و به زودی به 10 میلیون جوجه ماهی خواهد رسید. با گفته مقامات این شرکت 10 فارم ماهی از سویشان ساخته شده که جلو ماهی‌های خارجی را خواهد گرفت و ولایت ننگرهار در این بخش خودکفا خواهد شد. مردمان این ولایت نیز از تولیدات ماهی تازه وطنی شرکت زراعتی وادی اظهار خرسندی می‌کنند. برای 2 مکتب دخترانه تعمیرهای جدید به ارزش 167 میلیون افغانی در ولایت تخار ساخته و به بهره برداری سپرده شد. ریاست معارف این ولایت میگوید این مکاتب دارای 65 اتاق درسی و 15 اتاق اداری میباشد که 8000 دختر در این مکاتب مصروف فراگیری تعلیمند. یک تعمیر برای شفاخانه 25 بستر ولسوالی مانوگی ولایت کنر ساخته و به بهره برداری سپرده شد. مقامات محلی میگویند این تعمیر با هزینه 42 میلیون افغانی ساخته و به مردم ولسوالی مانوگی، چپدره و شمار از ولسوالی‌های ولایت نورستان خدمات صحی ارائه می‌کند. قبل از این مردم این ولسوالی‌ها از خدمات صحی محروم بودند. تعمیر برای مکتب متوسطه سلطان غازی بابا در مهترلام مرکز ولایت لغمان به ارزش 19 میلیون افغانی ساخته و به بهره برداری سپرده شد. مقامات گفتند این تعمیر در 2 منزل ساخته شده و دارای 8 اتاق درسی، 7 اتاق اداری، چوکی‌ها و میزها و شمار دیگر از سهولت‌ها میباشند. ریاست معارف این ولایت میگوید با ساخت این مکتب صدها شاگرد در فضای آرام مشغول فراگیری تعلیم خواهند شد. ممنون از توجهتان به خبرهای خوب این هفته. تا بعد، خدا نگهدار.